رمزگشایی از فرماندهان فضای مجازی و عملیات تخریبی گردانهای سایبری وزارت اطلاعات و سپاه پاسداران در خاک اروپا. حمله جدید سایبری به زیرساخت‌های کشور آلبانی در جنوب شرقی اروپا، جایی که از 6 سال پیش برای حاکمان تهران حساسیت برانگیز شده. پس از انتقال نیروهای سازمان مجاهدین خلق به کمپ تیرانا، عملیاتی که اولین بار 24 تیر ماه انجام شد و به قطع روابط سیاسی آلبانی با جمهوری اسلامی انجامید. هیئت وزیران آلبانی تصمیم به قطع فوری روابط دیپلماتیک با جمهوری اسلامی ایران گرفت. عوامل جمهوری اسلامی پیش از ترک سفارت اسنادی را داخل بشکه ریختند و سوزاندند. ساعتی بعد، زمانی که 2 خودرو از داخل سفارت خارج شدند، نیروهای ویژه پلیس آلبانی وارد ساختمان شدند تا ردی از اقدامات جمهوری اسلامی پیدا کنند، جایی در 200 متری دفتر نخست وزیر آلبانی. تیرانا تهران را به تلاش برای فلج کردن خدمات عمومی، پاک کردن سیستم‌های دیجیتال، هک سوابق دولتی، سرقت ارتباطات الکترونیکی داخلی دولتی و ایجاد هرج و مرج و ناامنی از طریق حمله سایبری در آلبانی متهم کرد. بریتانیا و آمریکا حملات سایبری ایران به آلبانی را محکوم کردند و کاخ سفید اعلام کرد اعضای ناتو درباره احتمال استفاده از ماده 5 پیمان ناتو علیه ایران تصمیم گیری خواهند کرد. همانطور که می‌دانید روندی در این زمینه وجود دارد. قبل از اینکه بتوانیم به ماده 5 استناد کنیم، چندین فرایند وجود دارد. بنابراین دوباره این موضوعی است که متحدان ناتو باید درباره آن بحث کنند. ماده 5 پیمان تأسیس ناتو میگوید حمله به یک یا چند کشور عضو ناتو حمله علیه همه آنها محسوب می‌شود. آخرین بار پس از حملات 11 سپتامبر کشورهای عضو ناتو از این ماده استفاده کردند. تهران اتهامات تیرانا را موثق خوانده و نسبت به آنچه ماجراجویی سیاسی علیه جمهوری اسلامی عنوان کرده هشدار داد. اما چه گروهی پشت این حملات سایبری است و پشت پرده حملات سایبری جمهوری اسلامی چه کسانی هستند؟ یک گروه هکری به نام عدالت سرزمین در کانال تلگرامی خود مسئولیت این حملات را پذیرفت. شرکت مایکروسافت اما در گزارشی با اجازه دولت آلبانی اطلاعاتی درباره این حملات منتشر کرده. این گزارش به 4 گروه هکری مورد حمایت جمهوری اسلامی رسیده که بعضیشان خارج از مرزهای ایران اداره می شود. این 4 گروه از دسترسی‌های استفاده کردند که پیش از این گروه هکری یوروپین وابسته به وزارت اطلاعات به کار می‌برد و در یک بازه زمانی بیش از 1 ساله چندین حمله سایبری انجام داده بود. لگویی که هکرها استفاده کردند الهام گرفته از گروه هکری گنجشک درنده در میان ستاره داوود است. به گفته مایکروسافت، گنجشک درنده از طرف سازمان مجاهدین خلق و اسرائیل حملات متعددی علیه زیرساخت‌های جمهوری اسلامی انجام داد، از جمله هک سیستم شهرداری تهران و ادارات مختلف. به نظر می‌رسد حمله اخیر در انتقام ضربات سنگین سایبری وارده به جمهوری اسلامی انجام شده. این اولین بار نیست که به زیرساخت‌های آلبانی حمله می‌شود. 1 سال پیش یک گروه سایبری در پروژه‌ای به نام صیاد فرودگاه تیرانا را هک کرد، با نفوذ به زیرساخت‌های فرودگاه بین‌المللی آلبانی و با هدف جاسوسی از ورودی و خروجی مسافران و اختلال در خدمات هوایی آلبانی. همان موقع گروه لب‌دوختگان فاش کرد مسئول این حمله سایبری با نام پروژه صیاد شرکت ایلیانت گستر ایرانیان به فرماندهی محمد باقر شیرینکار بوده، کسی که اکانت توییتری بکتور عکسش را در اختیار برنامه امروز قرار داده. متولد 30 شهریور سال 58 با نام مستعار مجتبی تهرانی که وزارت خزانه‌داری آمریکا او را به اتهام ارتباط با سپاه پاسداران تحریم کرده. برادر او محمد حسین شیرینکار هم یکی از بازیگران اصلی این گروه است. لب‌دوختگان او را رئیس بازرسی حفاظت اطلاعات سپاه معرفی کرده و البته داماد این دو، مهدی هاشمی طغرلجردی که در لیست تحریم‌های آمریکاست، رد او را به عنوان مدیر عامل و عضو هیئت مدیره شرکت ایلیانت گستر ایرانیان میتوان پیدا کرد. اما برنامه امروز به اطلاعاتی اختصاصی درباره فرماندهی سایبری سپاه پاسداران موسوم به جنگال دست یافته که هویت او را فاش می‌کند. بر اساس اطلاعاتی که اکانت بکتور در اختیار برنامه قرار داده، این مرد که اولین بار عکسی از او منتشر می‌شود، فرمانده سایبر الکترونیک سپاه پاسداران و مسئول حملات سایبری سپاه است. حمیدرضا لشکریان، 61 ساله، متولد تهران، ساکن خیابان دیالمه در خیابان ری.
او استادیار دانشگاه امام حسین است و مقالاتی در وبسایت این دانشگاه به نام او ثبت شده. بر اساس اطلاعاتی که شبکه اسکای منتشر کرده، او مسئول تیم اطلاعاتی 13 بوده که برای حمله به کشتی‌های غربی و حمله سایبری به تأسیسات زیربنایی مثل پمپ بنزین‌ها در سراسر جهان فعال است. کایلی مور گیلبرت، شهروند استرالیایی بریتانیایی که 804 روز در ایران زندانی بود، در کتاب خاطراتش نام واقعی مسئول پروندهش را فاش کرد. حمیدرضا لشکریان با نام مستعار ابراهیم قاضی‌زاده، مرد متأهلی که به او پیشنهاد رابطه عاشقانه داد. به گفته کایلی، همسر لشکریان هم در زندان اوین کار میکرد. او در گفتگو با ایران اینترنشنال گفت نمیتواند تایید کند و نه تکذیب که این همان لشکریان است. اما طبق اطلاعاتی که بکدور داده، نام همسر او فاطمه زهرا فرخ است، متولد 3 تیر ماه سال 42 تهران. پوشش کارهای لشکریان بر عهده شرکت داده‌سنجی پیشرفته، گروه تحقیقاتی کوثرکام و ژرفکام آسیاست که او در قامت بازرس اصلی و مدیرعامل و رئیس هیئت مدیره هدایتشان می‌کند. تمام گروه‌های سایبری سپاه پاسداران زیر نظر حمیدرضا لشکریان فعالیت می‌کنند با امکاناتی که سپاه در اختیار این واحد قرار داده. 3 مرداد ماه، 1 ماه پس از برکناری حسین طائب، وزارت اطلاعات از افزایش همکاری این وزارتخانه با اطلاعات سپاه پاسداران در 1 ماه گذشته خبر داد. احتمالاً نتیجه این همکاری سنگ دیگری است که جمهوری اسلامی به چاه انداخته، با تاوان سنگین احتمالی مقابله با بزرگترین پیمان نظامی جهان، دست کم در حوزه جنگ الکترونیک یا همان جنگال. مجتبی پورمحسن، لندن.